سلام، روز بخیر. به یکی از گزارش‌های شهری ما خوش آمدین. قسمی که شما مشاهده میکنین، ما در قسمت سرک سیلوی مرکزی که بسیاری از دکان هاست، اینجا هموطنان ما مصروف فروش قالین هستن، آمدیم با یکی از دکاندارا که یکی از شهروندای ما است بیشتر صحبت داشته باشیم در رابطه به اینکه بیشتر قالین ها از کدام کشور وارد کشور میشه و فعلا هم قالین های وطنی مشتری های خود در داخل افغانستان داره یا نه. داره میریم با این برادر صحبت میکنیم و بیشتر معلومات میگیریم در رابطه با قالین های وطنی و قالین هایی که از بیرون از کشور وارد میشه. سلام، روز بخیر برادر. بخیر باشین، بخیر ببینین. خب برادر، میشه نامتون رو بگوین، خود معرفی کنین؟ رفیع الدین وریاخیل هستم، از ولسوالی پغمان، کابل. خب برادر، در رابطه با بازار فروش قالین بگوین که فعلا که زمستان است، مردم میان قالین میگیرن نمیگیرن؟ الحمدلله لفضل خدا بسیار خوب شده. در یک سال گذشته از این سال فضل خدا خوب است. فروشات ما حال این رقم است که زمستان است، کم کم تون باز هم خوب نیستک. خب از سال گذشته که این سال خوب است. خب یعنی امی فروش قالین هم کدام فصل خاص داره که بیشتر مردم در تابستان میگیرن یا زمستان، یا کدام مراسم خاص باشن میان قالین میگیرن؟ ها یقینا چرا نه، به خاطر زمستان خو کس روسیه هم نیست و دیگه فصل هم تغییر میخوره. تابستان که نو خانه جور میکنه، دیگه فروشات ما بهتر میباشه نسبت به زمستان. خب در رابطه به این بگوین که مثلا این دکان، خب ما قسمی که ما میبینیم و بیننده های عزیز مشاهده میکنن، انواع گوناگون قالین است که به هر کدامش نوع مختلف است. بیشتر فعلا در حال حاضر از کدام کشورها قالین وارد افغانستان میشه؟ فروشات ما خب بیشتر از ترکیه است و از ایران هم واردات میکنیم، به خاطر که بیشتر ما از ترکیه میباشه. خب کیفیت ای چی است که مثلا بیشتر قالین های ترکی مشتریانش بیشتر است نسبت به ایرانی؟ به خاطر که قیمتش هم ارزان تر است و جنسیتش هم خوب است، مختلف می باشه نسبت از ایرانی کده. با ایرانی که است هم جنسیتش کوالیتیش بالاتر است و قیمتش هم بالاتر است و برای ما شما از افغان ها همی ترکی بهتر است، به خاطر که جنسیتش هم خوب است و قیمتش هم بهتر است، ارزان است. خوب میشه می قالین هایی که عقب پیش سر ما هست چند نمونه نشان بتین به بیننده های عزیز و نظر به او میشه معلومات بتین که کدام نوع قالین ترکی است؟ فکر کنم اینی قطار ترکی است، مکمل ترکی است. یا یکی از بنام ابریشیمی میاره و این جنسیت خوب است، ترکی است و از این بغیر باز این طرف است، این باز نخیست. خوب انواع مختلف قالین هست داخل این دکان؟ یا که است با جنسیت نخی ما است. خب مشخص میشه که به قسمت استود شویم و در رابطه به این قالینا معلومات بتین که بینده های عزیزم آشنایی پیدا کنن. یا که است ترکی است و نخی می باشد، جنسیت نخی است. جنسیت شام خوب است و قیمت شام ارزان تر است. خب کلی یا یک قالین ترکی است یا کدام تفاوت داره؟ نه یا مکمل ترکی است یا ترکیسا. خب کیفیت یا چی گونه است؟ مثلا بعض قالین ها که هست یک سال یا دو سال که استفاده کنی و کلن شکسته میشه، دیگه قابل استفاده نمی باشه. این قالین ها چقدر سال دوام میکنه؟ یا که هست از خود کمپانی 25 سال گارانتی داره و قابلیت ششتوشو از شکستن، از ششتوشو، از هر چیز ما گارانتی میتیم 25 سال. خب در رابطه با قالین های وطنی بگوین، فعلا هم شما در دکانتان هست و قالین بافایی هستن در افغانستان، به خاطر که قالین افغانستان که هست نسبت به دیگه کشورهای از شهرت خاص برخوردار است. میشه چند نمونهش هم نشان بتین بر ما و معلومات هم بتین در رابطه با بازار فروشاتش؟ فروشات وطنی باره. وطنی که هست معمولا ما فروش وطنی نداشتیم، به خاطر که او قیمتش هم بالاتر است و معمولا مردم ما شما وزش نمیرسه و او زیادتر به خارج میره و جنسیت وطنی خوب بهتر است، به خاطر که چیزی که به دست دختشه و او نسبتا ماشینی که زیاد بهتر است.
و قدر است که او قیمت تر است و ای پایین تر است همون به وسط توان مردم ما شما ای را ما میاریم از ترکیه. خوب، یعنی یک قالین وطنی که بافته میشه چند قیمت داره و یک قالین ترکی که از بیرون از کشور ترکیه وارد کشور میشه چند قیمتش است؟ معمولا ما مثال همون 6 مترش میگیریم در نظر. 6 متر مثال وطنیش که است در خانه $1,000 الا 1200 الا 1500 این نظر به همون جنسیت و کیفیتش است از وطنی. و ترکی که است نخی همون جنسیت بهترش او در خانه 9000 افغانی برای ما تمام میشه که به مشتری ما فروش میکنیم. خب، سالانه چقدر قالین میارین و چقدر به فروش میرسه؟ اینجا خود شرکت ما به طور عمده و پرشون است. زیادتر ما عمده میتیم به دکاندارا توزیع میکنیم و مو پرچون ما که است نسبت به مشتری که مشتری می باز ما سرشان میفروشیم. خب، در رابطه به گلای یارم مثلا کدام مشتری میه که فرمایش بده که این قسم گل باشه و نظر به کتلاگ برتون نشان بده که این قسم یک قالین ما میخوایم؟ یقینا نه، اینجا خب ما که استاد کردیم به خاطر از همون نمونایی که مشتری میه دیده میبینه و وار میکنیم برشان، بعد از او خوش میکنه و نظر به مشتری که مشتری بر ما کدام دیزاینی که فرمایش میده یقینا چرا نه ما میپذیریم و فرمایش میدیم برشان. خب، اگر او قسمت بریم قالینایی که به رنگ سفید است، فکر کنم مثال های اخیر رنگ سفید یک قالین در بین خانواده افغانی بسیار کش کده و گفته موگف افغانی میشه اوجو بریم و در رابطه به قالینای سفید بر ما معلومات بودین که بیشتر فعلا هم مشتریانش هست، خریداری میشه نمیشه و در رابطه به گل و کیفیت چم میشه صحبت کنین؟ اگر میشه قسمت استاد شوین و معلومات بتین. خب، در رابطه به این قالین اگر میشه معلومات بدین؟ یا که از جنسیت ایرانی است افسه شانه و یا ایرانی که از نظر به شانه می مثال 700 می 1000 می 1200 الا 1500 یا به شانه می نسبت به ترکی یا که از جنسیت شام خوب است و از یام بهتر است. یعنی نظر به شانه میشه میده دقیقا بگوین که مثلا کسایی که قالین میبافن نظر به شانه برشان مشخص میشه اما کسایی که میان قالین میگیرن باز اونا اوقدر معلومات نمیداشته باشه که یعنی شانه یعنی چی، که ما خوب میگیم یک شانه است که کلگی میفهمه و آشنایی داره و یک شانه است که در قالین نظر به او حساب میشه. این همو تراکم مثال همو چیز همو تاره که بافته میشه در خود قالین، این همی تراکم از همو یک در یک یا یک متر مربع ما میگیم، اینی یک متر مربع یا 2500 تار بافته میشه دیگه، یا ماشینی هستن معمولا یا دوزی نیست. یعنی قالین هم دارن که دوزی باشه؟ نه، اینجا نیست فعلا. حالا واقع وطنی است، وطنی باز اینجا نداریم ما. خب، در رابطه به اندازه‌ای یا بگوین که مثلا متفاوت است، بعض قالینا موکت میگن فکر کنم اگر اشتباه نکنم، بعضی ها مترکی به فروش میرسه، کیفیت اونا چگونه است و در رابطه به این هم میشه بگوین که قالین تابستانی و زمستانی رم است یا نه؟ نه نه، او رقم خونه است تابستانی و زمستانی. خب، معمولا این همی موکیت هایی که میه یا قالینی است، خب متراج همو انداز هایی که خانه است یا دالیز است بر از وا قالین جور نمیشه، باز همی موکیت داده میتونیم ما که همو فکس همو اندازه را بگیره. یا نظر به اندازه دیگه مشخص میشه؟ آه، نظر به اندازه. آه، خب، می قالین هایی که ما میبینیم گلاش متفاوت است، باز این گلای که متفاوت داره شما فرمایش میدین یا همه قسم جنس وارد میشه؟ معمولا ما خود ما فرمایش میتیم، رنگ های مختلف، گل های مختلف ما خود ما فرمایش میتیم. گلایی که در اینجا استفاده شده فکر کنم این گل که است بسیار شباهت به قالین وطنی داره و اگر میشه که بگوین که هر کدام این قالین ها یک نام گلایشان یا یک نام مشخص داره یا نه؟
آ یقینا نه یا هر یکی یا که هستک نامای مشخص داره یا معمولا که هستک وطنی یا هم زیاتر اگر در ترکی میه یا در ایرانی میه امو خود نامایی که ما اینجا ماندیم در وطنی باز فرمایش میتیم مثال سارقیست یا ما میگیم میخک است یا برشان میگیم که کلیسا نقشه است یا فیلپای این نامای هستک که معمولا در اینجا مشهور هستک یعنی مشخص است که نظر به می شما فرمایش میده. خب امی قالینه که پشت سر عقب که استاده است استاده کردین البته و بینده های عزیز میبینم ما مشاهده میکنیم در رابطه به ای بگوین که هر کدامی چند متر فکر کنم بسیار کلان است یا معمولا که استک اندازه که اینجا ما میاریم 2 در 3 استک 3 در 4 است 2.5 در 3.5 است 3 در 5 است 3 در 6 است تا می اندازه در ترکیه هم میه در ایرانی هم میه و بعد از او باز مکیت است و مقدار همون مکیت که خانه جور نمیه و از او قط میکنیم ما برشان خب در رابطه به می قالینای سفید که قسمی که بیشتر هم صحبت داشتیم که بیشتر علاقه مندایش بیشتر است در فامیلا و این سال که گذشت فکر کنم بیشتر قالین سفید می گرفتن بازی قالین سفید به نظر شما چیگونه نگهداری شوه؟ اگر نگهداری شم میشه بگین به خاطر که شما که از سنده ای بخش کار میکنین شاید معلومات هم داشته باشین در رابطه به این موضوع نگهداری معمولا ما افغانستان که است قدر کشور ما پیشرفت نکرده مردم ما قدر تغییرات نامده در مردم ما و یا که است اگر سفیدکار بگیم سفیدکار است ایرانی مکمل سفیدکار است یا زیادترشان به اون خانه میگیره که رفت آمد نمی داشته باشه و همی منخانه می باشه و زیادتر همی ترکی که میگیره باز ترکی که از زیاد چکوردار است رنگای است که در اون خانه که نشیمن است رفت آمد است در اون خانه میگیره خب یعنی قالینا استفادهش در خانه های متفاوت مال میشه مثلا اینی قالینه اگر میشه بگوین این در کدام خانه بیشتر استفاده میشه فکر کنم به نظر من خوب بیشتر در سالونا استفاده میکنن زیادترشون ها همین سفیدکار که است در سالونا استفاده میشه خب در رابطه به این بگوین که فروش قالینای ایرانی چگونه است؟ فروش قالینا ایرانی خو زیادتر از سال نسبت به ترکی کده حال ایرانی زیاد کش پیدا کده اگر میشه برادر نزدیکتر بیاین یعنی ایرانی خوبتر است بهتر است ها خو نظر به ذوق و علاقه مردم است نه مردم ازاره ما شما که است زیادتر یار خوش میکنه و مردم افغان ما که است زیادتر ترکی را خوش میکنه به خاطر که چرکوردار است نظر به ذوق است خب این قسم هم شده که بعضی از مشتری هایتان بیه و قالین را بر شما نشان بده که در دکانتان نباشه و یک فرمایش متفاوت داده باشه نه این رقم نشده فرمایش نشده نه خب زنده و سلامت باشین تشکر از اینکه فرصت دادین و در رابطه با قالینا و بینده های عزیز معلومات دادین بخیر باشین روزتان بخیر خیر. زنده و سلامت باشین خب بینده های عزیز به بخش پایانی گزارش شهری رسیدیم ای بود گزارش امروز که در قسمت سیلوی مرکزی در رابطه با فروش و قالین های متفاوت که ایرانی افغانی که وطنی خود ما و در رابطه با ترکی صحبت داشتیم تا گزارش دیگر الله نگهدار شما